وقتی که نام این هنرمند رو میگیریم، وقتی که ششمقام میگوییم، سیمای این هنرمند پیش چشمانمان جلوگر میگردد، چون که او با لحن زیبایش، با ناله‌های زیبایش، با همه مهر و محبت تاجیکستانی عزیزمان را مست به دوایل صنعت اصیل، سرودهای کلاسیکی ششمقام بزرگ سرتاسر جهان معرفی کرده است و نامش ورد زبان هاست. هنرمند معروف و محبوب تاجیکستانمان خورشید ابراهیم زاده این بعد مهمونی آسیا پلیس هستند. استاد عزیز ارجمند، خوش آمدید. تشکر. سلامت باشید. بسیار شاد هستیم. عید مبارک باشد. روزی خاصه که ماست برای ششمقام سرایان جدا کرده شده است و من فکر میکنم که در زمان صاحب استقلالی بسیار رشد کرد. بسیار نفران این صنعت اصیل را شناختند. آن صنعتی که در حقیقت مثال در زمان شوروی شاید که اینقدر قوه بزرگ نداشت، لیکن در زمان صاحب استقلالی باز 10 چند 100 چند زیاد گردید و جوانان ما امروز رو به ششمقام آورده ایستادند. آزمون‌های مخصوص تشکیل کرده شده است که در آنجا ما ششمقام‌های نورس را باز هم انتخاب میکنیم و روی صحنه میبینیم و افتخار کردنی است که امروز شما رو همچون استاد در این جاده گویم هم خطا نمیکنیم. خورشید ابراهیم زاده خود چرا محض ششمقام را انتخاب کرده است؟ او را کی راه بلدی کرده است در این راه؟ در این باره میگفتید استاد. تشکر. سلامت باشید. اولا سپاس فراوان برای دعوتتان و من در نوبت خود تمامی مردم شریف تاجیکستان را با این روزی فرخنده، روزی بزرگداشت ششمقام صمیمانه مبارکباد میگویم. همزمان به تمامی کارمندان رادیو آسیا پلیس که پیوسته بهر بالیدروهی شنوندگان و مخلصانش برنامه‌های جالبی را منظور می‌نمایند سپاس گویم و از این فرصت استفاده میکنم. بسیار افتخارمند از آن هستم که در زمان صاحب استقلالی کشوری عزیزمان ششمقام دوباره احیا گردید، یعنی که مقام دولتی گرفت. محض با دستگیری و غمخوری‌های بی‌واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان با ششمقام مقام دولتی داده شد و همه ساله از سال 2000 من امسال علاقه 25 سال سپری شده است که 12 می روز ششمقام در تمام قلمرو جمهوری اعلان گردید و ببینید در این 25 سال در تمام شهر و ناحیه‌های دوردست حتی انسامبل‌های نو تأسیس داده شدند. انسامبل‌های ششمقام خوانان هم نورس هم کلان سالان کار و فعالیت دارند. امروزها با افتخار گفته میتوانم که آن نفرانی که ختم کردند کنسرواتوری ملی تاجیکستان به نام طلعت خواجه ستارов را، همزمان دانشکده فرهنگ و صنعت تاجیکستان به نام استاد میرزا ترسونزاده را در این انسامبل ها رفته کار و فعالیت کرده ایستادند. در خود انسامبل دولتی ششمقام به نام فضلدین شهابوف یک چند نفر ختم کنندگان امروزها در قطار استادان علاقه به حیث سراینده و مطرب و نوازنده کار و فعالیت کرده ایستادند که این افتخار است و من فکر میکنم این بهترین میوه های استقلال کشوری عزیزمان است. بله البته استاد، من یگان عنوانی شما رو نگفتم. ببینید صنعت اصیل استعدادی والا میتوانست است که همین گونه با یک نام عادی هم شما رو احترام کنند و شناسند و دوست دارند، به یگان عنوان، به یگان چی. ببینید به بهانه شما رو دوست میدارند، به بهانه میگن که من امروز هم در چندی محفل ها باوری دارم که شما رو دعوت کردن، گفتند یک سراید یک گوش کنیم حلاوت بریم، در همه جا میخوان این صدا رو گوش کنند. یک صدای عجیبی دیگرگونه شکر دارد. سلامت باشه. چه تربیه کردگی شما رو با همین دنیای ششمقام وارد شدن میدونید این همه من فکر میکنم انا همون مهر و محبت، انا همون دوست داشتن ها، انا همون عزت و احترام پدر و مادر و کلان سالان ارج گذاشتن به یادگاری های بزرگی ملتمون که پیوسته ما مثلا در محیط از آون کودکی اگر گیریم در محیط عائلوی پدرم پیوسته ما رو به همین سرودخوانی زمزمه میکردند و ما یاد میدادند. از آون کودکی به دلی ما همین آتشکی سرودخوانی و من در جاده موسیقی سنتی بودن رو جای کردند. گویم خطا نمیکنم، زیرا که میدونید از آون کودکی پیوسته ما هم خیلی سرود میخوندیم در محیط خانه همراهی دادرانم. پدرم گرچند مانده شد و از کار میموندن، لیکن میخواستند که ما باید در آینده صنعتکار باشیم، اهلی چی گویم همین با شعر و غزل و با موسیقی و سر و کار داشته باشیم و پیوسته همین ثبت های استادان رو کدام ثبت هایی که نو می برآمد
آورده با ما گوش میکنندن، شعرهایش رو نوشته از یاد میکنندن. انا همین دلگرمی ها آیسته آیسته ما رو به دنیای موسیقی، به دنیای هنر و در آینده در مکتب موسیقی شهری کنیم مدام در انسامبل شش مقام سرایان نورسی به نام استاد بوی محمد نیازوف شامل شده تحصیل کردیم. بسیار نازکی شش مقام رو آموختیم، تا حالا آموخته ایستادیم. برای یک هنرمندی استادی هنر تربیت کردن سالهای زیاد البته در کار است. من بسیار سپاس و تشکر از استادانی که ما رو درس گفتند تا به امروز رسانیدند از این فرصت استفاده میکنم، سپاسگزاری میکنم، تشکر و منتداری خود رو بیان میکنم، زیرا که در حقیقت شش مقام یک ژانری هست که اون رو پیوسته باید چی گویم مشق باید کرد. البته در همه کارها مشکلی ها هست، در همه کارها یک و یک باره به دست نمی آید. همه جا زحمت است، همه جا تلاش است، همه جا دو و تاز هست. اون نفری که صدقاً کسب انتخاب کرده خود را دوست می دارد، وطن عزیز خود را دوست می دارد، الهام می گیرد مثلا از طبیعت زیبا، از منظره های چی گویم ناتکراری کشور عزیزمون پیوسته و الهامش آمدن می گیرد، به هر یک چیز عاشق می شود. مثلا از یک نمیدونم از یک کوهسار، از یک چشمه سار، از یک فواره های زیبا یک الهام می گیرد، یک سرود ایجاد میکنید، زمزمه میکنید. استادان بزرگی ما مانند فضلالدین شهاب، شاهنظر صاحب، بابا قلقله فیض‌الله، بوی محمد نیازوف، در گذشته حاجی عبدالعزیز رسولوف، صادرخان حافظ، معروف حاجی بهادروف، نیریا امینوف، برنا ایساقو. ببینید توسط شش مقام خود را معرفی کردند. توسط شش مقام بیرون از تاجیکستان نیست هنر و استعداد خود را نشان دادند و تکیه به پرده های شش مقام همچنان سرود و آهنگ های ایجاد کردند که تا امروز مخلصان و پیروان و اخلاصمندان این سرودها را پزما میشوند، یعنی که پرسام میشوند. ما نیز در نوبت خود وظیفه‌دار هستیم. البته ما تکیه میکنیم به کار و پیکار همین استادان بزرگ که شش مقام را تا به امروز به ما آورده رسانیدند. ما باید در نوبت خود به نسل امروزه، به جوانان امروزه با یک همون تراوت زیبایش، با یک دیدی نو، با یک احساساتی بلند، با یک ذوق بلند همچنان آموزانیم که در حقیقت در آینده هم در داخل تاجیکستان و هم بیرون از تاجیکستان خوب و گوارا معرفی کرده توانند. بله، سلامت باشید، سلامت باشید. و استاد عزیز، ما میدونیم که شما در شهر کنی بودم به دنیا آمدید. اینن در کجایش؟ خود مرکزی شهر. مرکزی شهر. پدری شما خاصتا که شما رو در این روحیه تربیت کردن اصلا صاحب کدام کسب و کار بودن؟ اون کس راننده هستن، اولو نفقه خور هستن، لیکن از آوان کودکی شوق و هوس نسبت صنعت سرودخوانی داشتن، لیکن با مرور زمان نتوانستند در این جاده هنری خود را ادامه دهند. خودشان هم میسرایدند؟ بله، خودشان تا حالا میسرایند. تا حالا مثلا من در رادیو یا تلویزیون ها یگان برنامه ها یگان کنسرت ها اشتراک میکنم. البته اونجایی که کمبودی های من است گفته میستند. وقتی هنگام سرودخوانی مثلا نطق برو داشتن، تلفظ رو همچنان کرد که باید شنونده فهمد. این اولین سخنهایی که پدرم هیچ از گوش من نمی رود تا حالا گفته میستند. یا اینکه با مردم، با عموم، با شنوندگان با عزت و احترام بودن، عزت احترامی یکدیگر رو به جا آوردن، از خود کلان رو احترام کردن، مخصوصا استادانی که در این جاده زحمت کشیدند، سرود و ترانه ها آفریدند، به آلایش به نسل نورس اون رو رسانیدند. این چیزها رو پیوسته به ما تلقین میکنیم. پدر شما اصلا صاحب چند فرزند؟ ما در عائله 4 فرزند هستیم. و تنها شما انتخاب کردید؟ بله، خواهرم یک نفر دختر کلانی و ما 3 پسر هستیم. از پسرها کلانی من هستم و پدرم میخواستند که بسیار همه 3 پسران صنعتکار باشیم. اون 2 نفر دادری منم در مکتب موسیقی شهر تحصیل کردند، یکی در جاده سرایندگی و یکی در جاده نوازندگی. خیلی با مرور زمان اونها کسب خود را عوض کردند، لیکن تا حالا در دل انامون شعله و علنگه رو دارند. هر وقتی که ما در خانه در یگان جشن زادروز نمیدونم در یگان بخشیده به یگان ایدها با کنی بودم همراهی اویلمون سفر میکنیم، حتما ما یک جای سرود میخوانیم، دوره های کودکی رو به یاد میاریم. امی یاد دارید که من حاضر نفره هستید که هم می نوازید هم می سرایید. مثل نه هر هنرمند این گونه استعداد را دارد، مثل هم نواخته تواند و هم سرایت. مثل همین دریا دارید که اولین بار در دست شما چخیل اسباب رو کی داده است و چخیل نوازش رو یاد گرفتگی هستید شما استاد؟ تشکر. انا همون وقتی که مکتب میانه تحصیل میکردیم
اون وقت مکتبی رقم 25 حالا به نام استاد عبدالقادر منیازوف است. انا همونجا محفل ها بود، یعنی که کروژاگ میگفتن اون وقتا. انا همونجا معلمی ما سراج الدین نام با ما درس میگفتن. اونجا من رباب مینواختم. با انمون رباب در چهاربینی های مکتب. خودی معلمه اولینی من روانشان شاد باشد بسیار سند دوست بودن. همین هر درس مثلا یک سرود حتما زمزمه میکردم، بعد جواب میدادن. انا همون سرودهای نخستینی که من یاد گرفتم از پدرم و من حالا تا حالا با این سرود افتخار میکنم، با ایجادکار این سرود افتخار میکنم، استاد مراد بیگ نصیرالدینوف. پیوسته من با خود استاد نیست این سخن ها رو میگویم. دریغا مادر پیرم دریغا. در مکتب همه مرا مسخره میکردن. انا دریغا اومد، انا ششمقام اومد. همه مرا یک مدت من دلگیرم میشدم، لیکن این سرود بله در یک مدتی کوتاه همه خیلی پنج شد که بینی مثلا در چهاربینی های مکتب پیوسته من هنرنمایی میکردم با همین سرود. دریغا مادری پیرم دریغا، چراغی بخت و تقدیرم دریغا. این سرود بود. بعد سرودی بسیار معمول و مشهور، پدرم نیست تا حالا این سرود رو دوست می‌دارن، مستعزاد با متن طغرل. ما پیوسته در خانه این رو زمزمه میکردیم. در تمام جشن‌های چهاربینی‌های مکتب من این سرود رو می‌خواندم. ای عکسی رخت جان دهد آینه دل را، چون معجزه عیسی توتی شده حیرانی سخن‌های تو جانا، با آن لبی گویا. یعنی خیلی سرودا بودن که قدم‌های اولین رو گذاشتیم و بعداً خیلی که در بالا گفتم در انمین در کنی بودم انسامبل نورسان ششمقام سرایان به نام بای محمد نیازوف تشکیل کرده شد و اونجا شامل شدیم. از اونجا سرودهای ششمقام رو آهسته می آموختیم. مثلا یکمین سروده که از پارچه های ششمقام من یاد گرفتم از استادی ما شهرت جان کریم زاده. نو بهار آمد گلیستان، از پینش او نماست. نو بهار آمد گلیستان، از پینش او نماست. غنچه خسبانی چمن را، غنچه گل متکاست. غنچه خسبانی چمن را، غنچه گل متکاست. ناز برا از بنفشه، ناز بالیل زیر سر. ناز برا از بنفشه، ناز بالیل زیر سر. شاخ گل را بیستری، برگی هینا در زیر پاست. شاخ گل را بیستری، برگی هینا در زیر پاست. با همین ترتیب می رود. اونجا باز یک دو آبجویش هست. من اولو یک قسمش رو برای شما قدر نوله‌های شیرین از کجا استاد. مثال یک همه می سراین، بسیار هستند سراینده ها، خیلی زیاد هستند. بودنشون به هم شکر میگویم، لیکن همین نوله‌های شیرین رو هر کس ندارد. مخصوصا همین از کی بهش منتظر کرده است و من با کی بیشتر ایدئال میسابید کی رو برای خودتون؟ ندارید. من فکر میکنم هر یک هنرمند، هر یک سراینده با خود یک سبک و اسلوبی خاصی رو دارد. بله. ما همگی یک سراینده هستیم، لیکن من فکر میکنم سبت های بسیار استادان رو من پیوسته گوش میکنم. سر کرده از فضلالدین شهابوف، شاهنظر صاحبوف، معروف خواجه بهادروف، حاجی عبدالعزیز رسولوف، صادرخان حافظ، معروف خواجه بهادروف، بای محمد نیازوف، استاد جوربیگ نبیوف، جوربیگ مرادوف، برنای ساق و نریا امینوف و یک چند دیگر استادان که بسیار یک با یک اسلوبی خاصه می سرایند. در حقیقت صاحب مکتب هستند. استاد ظفر نازیموف،
آدینه هاشیم، گلچهره صادق و این میدونید همه این را گوش کرده برای خود یک چی گرفتن، این برای ما، برای هر یک هنرمند ضرور است، خیلی مهم است تا اینکه در آینده انمون یک سبک و اسلوب خاصه خود را پیدا کرده تواند، راه و روشی درست خود را انتخاب کرده تواند. خیلی که در گذشته میگویند هیچ کس از پیش خود چیزی نشد. بله. کار و پیکار استادان بزرگ ببینید، هر یکی آنها توانستند در برابر موسیقی سنتی را اجرا کردند، باز یک سرود و ترانه های آفریدند که ماندگار است و مانند اگر گیریم اشاق سمرقندی حاجی عبدالعزیز رسولوف، بیا که زلفی کجو چشمی سر مسا اینجاست، نگاهی گرم و اداهای دل ربا اینجاست. یا اینکه اشاق صادرخان حافظ، با یک کرشم زلیخا، با یک کرشم زلیخا وشی دلی ما را، چونان را برد که یوسف دلی زلیخا را، های جانم. این همه این الهام و سرچشمش از همین پرده های گوارای شش مقام به نام راست و بزرگ و نوا و دوگاه و سهگاه و عراق و این استادان توانستند توسط همین پرده ها یک سرود و ترانه های ایجاد کردند که تا امروز نه بلکه در تاجیکستان، بیرون از تاجیکستان نیست، در جمهوری های همسایه کشور نیست، بسیار این سرود را اعتراف میکنن، اجرا میکنن پیوسته هنرمندان و استادان ورزیده. از استاد بوی محمد نیازوف گیریم، ببینید چقدر سرودها ایجاد کردند. آفتاب است آن پری رخ یا ملائک یا بشر، متن شیخ سعدی. قامت است آن یا قیامت یا الف یا نیشکر. این ببینید این استادان رو، استاد بودنشان رو در همین سرودهایشان احساس کردن ممکن است، زیرا که گویا حس میکنید که محض همین آهنگ برای همین غزل نوشته شده است، یا اینکه برعکس همین غزل برای همین آهنگ ایجاد کرده شده است. این را یافته توانستن این همین صاحب مکتب بودن، استادی کل بودن، هنرمند اصیل بودن را طلب میکند. من افتخار میکنم از این استادانی که تا به امروز این گنجینه نادر را به ما آورده رسانیدند و در نوبت خود ما نیز کوشش کنیم، تلاش کنیم یک سرود و ترانه های ماندگار آفریده توانیم که قابل قبول همگان باشد، موافقی طبع شنونده و مخلصان و پیروان باشد و در آینده برای نسل نورس، برای کشوری عزیز ما، یعنی که خدمت کرده تواند، روحیه مردم رو بالا کرده تواند، درباره عشق باشد، وطن باشد، پدر باشد، مادر باشد، مثلا روحیه آنها رو بالا کرده تواند. بله. من فکر میکنم که استاد شما همه استادان رو گوش کرده مکتبشون رو آموخته. من هم حاضر مثل استادان رو گوش میکنم، همه‌شون رو گوش کرده میبینم سرودها رو، مثل من اشاق سمرقند. شما خواندگیتان رو گوش کردم، تماما یک دیگرگونه جذابیت دارد، دیگر خیلی است. من فکر میکنم که شما هم علاقه یک مکتب خودتون رو ساخته ایستاده استاد. تشکر. یک دیگرگونه توبیش ها دارد، دیگرگونه ناله ها دارد، دیگرگونه کشش ها دارد. بسیاری ها میگن، نه تنها من، متخصصان هم همین سخن ها رو میگن. من برای همین فکر میکنم که علاقه شما صاحب مکتب هستید. بسیاری ها شما رو وقتی که استاد میگن فکر میکنم که این برای شما باید افتخار هم باشد، زینه باشد. به استاد از آفریده های خود شما یک ترانه گوش کنیم. خوب باشد. مرحمت. یک سرود هست با نام شکرانه دل از شاعر ناظر جان باهری. البته در دوام صحبت من مثلا از شاعران معاصر بسیار شعر و غزل های امروز شعر و سرود و ترانه ها کرده استادیم، پیوسته در چهاربینی های فرهنگی، در کنسرت ها، در خودی کنسرواتوری ملی تاجیکستان به نام طلب خواجه ستار رو همراه شاگردان زمزمه میکنیم، یاد میدهیم، میخونیم. یکی از آن سرودهایی که به واسطه پیش از همه شعرش بسیار دلرس است، یعنی که عامه فهم است، شخصا به من خیلی پسند است، میخواهم برای شنوندگان پیشنهاد کنم. مرحبا استاد.
شبها چو بلبل افغان مستانه می کند دل، شبها چو بلبل افغان مستانه می کند دل. رازی نهانی ما را افسانه می کند دل، افسانه می کند دل. رازی نهانی ما را افسانه می کند دل، افسانه می کند دل. در آتشی نهانش سوزانده جسم و جانش، آخر سرای خود را ویرانه می کند دل. در آتشی نهانش سوزانده جسم و جانش، آخر سرای خود را ویرانه می کند دل. در راه عشق جانان جان را نموده قربان، اما دعای جانی جانان نمی کند دل. در راه عشق جانان جان را نموده قربان، اما دعای جانی جانان نمی کند دل. با این همه عذابش غمهای بی حسابش، عمری زی هستی عشق شکرانه می کند دل. با این همه عذابش غمهای بی حسابش، عمر زی هستی عشق شکرانه می کند دل، مستانه می کند دل، افسانه می کند دل. سلامت باشید، سلامت باشید، سلامت باشید. بسیار زیبا، بسیار دلچسب، بسیار دیگرگونه. دوستان عزیز، نمیدونم شما چگونه لذت برده ایستاده در این حال شنیده، لیکن در روبروی استاد خورشید ابراهیم زاده نشسته این سرودها رو گوش کردن دیگرگونه فراغت دارد. زنده باشید، 100 ساله ها باشید استاد. خب استاد عزیز، مثال شاه اثری موسیقی میگوییم، شاه اثری که در حقیقت واقعا روح جانی موسیقی، روح جانی صنعت در این اثر نهفته است. 6 مقام بزرگ محض ببینید، 6 مقام کلمه تاجیکانه واقعا یک همون استادان بزرگ و معروف ما این رو به وجود آوردن، این رو به گوش مردم رسانیدن، این رو ایجاد کردن، ساعتها، سالها، عصرها حیاتشون رو بخشیدن. خب در این باره کمتر معلومات میداده چرا محض بالایت دارد این اثر، این نوع موسیقی؟ تشکر. خودش گفته ایستاده است 6 مقام، یعنی که از 6 مقام عبارت است: راست، نوا، دوگاه، بزرگ، دوگاه، سیگاه و عراق. مقام یعنی که جای هست، منزل، جای. 6 مقام و همین مقام ها هر یک مقام طرز ساختاری آهنگ خود را دارد و ببینید استادان گذشته ما همچنان غزل و ترانه ها و رباعی ها را انتخاب کردند که بسیار دلنشین و فارم هست. تا امروز این غزل ها اجرا کرده می شوند. مثلا
با نام نوروز صبا با متن خواجه حافظ. بله. صبا به لطف بگو آن غزال رعنا را، یا اینکه نثری عشاق اگر آن ترک شیرازی به دست آورد دلی ما را، به خالی هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. مفاعیلون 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 هزجی مسمنی سالیم. انا همین در شش مقام پیش از همه پرده هست. مثلا مدامی که ما مقام راست میگوییم اونجا مثلا از پرده دو در اون خود شش مقام در همین دسته تنبور ایجاد کرده شده است، تولید یافته است. دو پرده مقام راست است. سرخباری راست از مثلا شروع می شود، بعدا ترانه ها، بعد سر می شود مثلا تلقینی عشاق. یعنی که این علاقه در راست عشاق است. انا همین در پرده عشاق استادان ما یک چند عشاق ها آفریدند که امروز مثلا چخیل که در بالا گفتیم و مانند عشاق صادرخان، عشاق حاجی عبدالعزیز، عشاق سمرقند، عشاق قدیم، یک چند نفر عشاق ها هست موجود است که در پرده همین عشاق ایجاد شده است. یا اینکه درآمدی عشاق کلان بسیار معمول و مشهور هم هست. اگر باز دیگر مقام رو گیریم، مثلا مقام بزرگ وای نیست طرز ساختاری آهنگ خود را دارد. اونجا نمودهای گوناگون مانند چارگاهی محیر، اوج، مثلا نمودی اوزال استفاده کرده شده است. همه این آفریده من همین استادان بزرگ است که تا به امروز به ما آمده رسیده است و امروز میتوان در همین پرده های دلخواه، یعنی که مثلا به من مادامی که پرده محیر معقول است، من میتوانم اول خوب آموختن در کار، بعد در همین پرده یک همچنان سرود آفریدن ممکن. چخیلی که استاد زنده‌یاد حاجی عبدالعزیز رسولوف با یک سرودی بسیار معمول و مشهور دارند با نام بازارگانی. بازارگانی در همین من فکر میکنم در پرده محیر است. یا اینکه شادروان استاد زنده‌یاد با محمد نیازوف، انا همون سرودی که گفتیم آفتاب است آن پری رخ، این همه این الهام از شش مقام است. یا اینکه برنا عیسی قوه، ببینید یک سرودهای اجرا کردند، ایجاد کردند استادان که از همین پرده های شش مقام الهام گرفتند و بین مردم این سرودها تا امروز مثلا پرسیده می شود، تا امروز در دل و دیده مردم این سرودها جایگیر است. ما نیز در نوبت خود همین پرده ها رو مثلا برای شنونده پیش از همه باید خوب معرفی کرده توانیم. بعضا مثلا می شود که شش مقام بسیار چیزی یک مشکل فهم است، این رو گوش کردن، این من فکر میکنم این یک غلط است. ما این پیش از همه کمبودی ما هنرمندا هست که به طوری باید و شاید به شنونده رسانیده نمیتوانیم. بله. باید مثلا چخیلی که یعنی در بالا قید کردیم اگر تکرار هم شود، پیش از همه نطق برو داشتن، بسیار مطالعه کردن، مضمون اون غزل هایی که مثلا میخوانیم با اون سرفهم رفتن. مثلا خودمو باید تحلیل کرده توانیم مشک از چیست، عنبر از چیست، انگوبین از چیست. اگر مضمون همه این رو خودتان خوب درک کنید و خواهید نخواهید وقتی سرود اجرا کردن و دیگر خیلی تلفظ می شود، به شنونده دیگر خیلی تاثیر دارد، خودتان نیز از این حلاوت میبرید. بله. این همه انهمیان میدونید این انهمین جریان کار است که مدتی 5 سال و 10 سال و 15 سال و 20 سال هنرمند صیقل مییابد. اون نفری که در حقیقت کسب خود را دوست می‌دارد پیوسته در جستجو است. من هر زمان مثلا بسیار سرودهای دوست داشتنی من در شش مقام زیاد هستند، لیکن بی بوکچه را من بسیار زمزمه میکنم، بسیار دوست می‌دارم، لیکن هر وقتی که خواندم با یک نمیدونم با یک الهام دیگر خیلی اجرا میکنم. دویمو دگرگونه شده. بله پرده همون پرده است، لیکن وابسته به حال است. این شش مقام خودش موسیقی حال است. بله. من امروز مثلا برای شما تشریف آوردم، یک محیطی بسیار یک فضای زیبا آرام، از اینجا مثلا بیرون میبرایم فواره های زیبا، گل شکوفایی پایتخت عزیزمان. از همه این الهام چرا نگیریم؟ چرا به این شکرانه نکنیم؟ همه این برای هنرمند، من فکر میکنم برای تمام مردم عزیز ما این تاثیر بخش است. به قدر این نعمت ها به این گنجینه نادر است، به همه این باید شکرانه کرد. من شکرگزار هستم، من افتخار از آن میکنم که در تاجیکستان عزیز و صاحب استقلال تولد شدم و زندگی به سر میبرم. بسیار مردمی فرهنگ دوست و معارف پرور، بسیار یک سرور عاقل و دانا داریم، دوراندیش داریم که پیوسته اهل فرهنگ و هنر رو غمخوری میکنن، دستگیری میکنن. بسیار یک فضای بسیار چی گویم فضایی هست که مردم پیوسته مثلا در کوچه ها سیر و گشت میکنید،
طرز سلام علیک مثلا میشناسن پیوسته در رادیو تلویزیون میبینن با یک احترام خاص مثلا سلام علیک میکنن. من از این افتخار میکنم. این میدونید این همین زحمت های استادان ما است که توسط شش مقام امروز ما به این درجه رسیدیم. حالا ما همگی یک هنرمند هستیم لیکن توسط شش مقام ما رو امروز مردم میشناسن احترام میکنن. این پیش از من فکر میکنم ارج گذاشتن به همین تاریخ نیاگان ما است. همین بزرگی شش مقام است. بیهوده سروری دولت 12 می رو روز شش مقام اعلان نکردن. امروز ببینید توسط آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز من چقدر چهره های نو استعدادهای نادر روی صحنه اومده ایستادن. البته اینها رو گرفته در آینده مثلا در کالج‌های موسیقی، در کنسرواتوار ملی تاجیکستان، در دانشکده فرهنگ و صنعت تاجیکستان استادان و آموزگاران صاحب کسب، صاحب مکتب خوب تربیت کنند. در آینده اینها میدونید میتوانند سرودها و ترانه‌ها و رباعی‌ها و مثلا آهنگ‌های چنین ایجاد کنند که دل شنونده را تاثیر کنند. فقط درست در راه درست راست تربیت کرده توانستند. و من همین رو اعتبار دادم سخنرانی شما رو گوش کرده استاد در برابر اون که مثال اگر علمی صنعت شناسی رو پیش برید و نامزد علمی صنعت شناسی شوید شش مقام سرا نامزد علمی فیلولوژی هم شده میتوانید است. ما یک استاد داریم در گذشته وقتی هنگام تحصیل اکادمی مقام بدرالدین مقصودوف از فن ریتوریک کلامی سخنوری درس میگفتن. من هیچگاه سخن اون کس رو فراموش نمیکنم. میگن شما هنرمندا با جایی که دعوت میکنن از همه بهترش سرودتان رو خوانید و با آبروی عزت برآمده روید، زیرا که در حقیقت درست هم میگویند. ما بسیار نقصان داریم وقتی سخن گفتن و بسیار نقصان هایی که گراماتیک های مثلا زبان رعایت کرده نمیشود از جانب این کمبودی ما است. و دائم کوشش میکنم پیوسته در خانه وقتهای خالگی هم فرزندان رو تلقین میکنم که پیوسته کتاب خوانیم تا نطقمون برو باشد. مثلا در کوچه میگردیم، در جای جمعیتی هستیم، اون کس سوال پرسان میشود یا همراهی استادان، همراهی شاگردان باید ما نترسیده با یک همون شیوه گوارای تاجیکی باید سخن گوییم. گذشته از این مثلا امروز با کشوری عزیزمون میهمانهای خارجی زیاد میبیایند. مثلا هنگام گشت و گذار در کوچه های شهر مثلا نسبتی یک دیگر همچنان سخنها کنیم که یک کس از دور مثلا نظر میکند هوس کند حلاوت کند که چه خیلی زبان شیوایی تاجیکی واریسای خیام، واریسای سعدی، واریسای حافظ بودگی نشان دهیم. یعنی که غزل خوندن، غزل معنیش درک کردن، با گوش و هوش شنونده رسانیدن کاری نه هر کس است. حالا من خردسال بودم قریب صفای همین 4-5 بودم و همین سرودهای کلاسیکی رو دوست می داشتم. مگنیتوفونچه هم رو صحت کردم، مخصوصا کسیت رو در زنده همین سرودهای کلاسیکی رو گوش کنم. اگر یک چند سال اکاها میگفتن که مهربان سرو بشنیمان، سرودهای شوخ گوش کن، تو دلت پیر است، سرودهایی که پیرها گوش میکنن تو گوش میکنی. نیما آروم میگرفتم. بعدا شوخی به شوخی میگفتم که من بهشت رفتم میخوام برای این سرود ولی شش مقام حال ما شوخی به شوخی دائما میگیم که شش مقام بیشتر میرفتگی ها میخوام گفته شوخی کرده میمونیم. یعنی که مقام و جایگاهش چقدر که گفتید بلندترین است و نفری که شش مقام میخواند دل و روحش دیگرگونه است و حیات در حیات نظر و دیدش دیگرگونه است. بید یک دیگر گوش میکنیم استاد. تشکر باشد. یک مزه کنیم شنونده ها. مرحمت. با متن سیدا چپانداز قلندری. زیرش که کلبه من کعبه و بتخانه می سوزد، تو در یک خانه آتش میزنی 100 خانه می سوزد. به به سخنه میدم. زیرش که کلبه من کعبه و بتخانه می سوزد، زیرش که کلبه من کعبه و بتخانه می سوزد، تو در یک خانه آتش میزنی 100 خانه می سوزد، تو می با غیر می نوشی و می گردم کبابت من، تو می با غیر می نوشی
باشی و میگردم کبابت من، تو شمعی انجمن میگردی و پروانه میسوزد، تو شمعی انجمن میگردی و پروانه میسوزد. با جسم و جان من ای برق بی پروا مروت کن، تو بر کوهی من آتش میزنی و خانه میسوزد، یاره جانم بیادی آن گلی رو سیدا شمعی که افروزد، بیادی آن گلی رو سیدا شمعی که افروزد، به گلشن بلبلو در انجمن پروانه میسوزد، به گلشن بلبلو در انجمن پروانه میسوزد، یاره جانم. قربان این سند. زنده بشه دوستان. لحن استاد خورشید ابراهیم زاده دیگر است، صنعتشان دیگرگونه است، نواهایشان آلهایشان واقعا هم جان به لرزه میآید. احسن تصنع اینقدر بهترین، اینقدر زیبا. کس میخواد که باز هم زندگی بکند، کس میخواد که باز هم دیگرگونه حیات رو نظر بکند. عجایب بود. بسیار شاد شدیم. در خانه فرزندان شما شش مقام گوش میکنن؟ بله، فرزندان من در جاده صنعت تحصیل میکنن. بهترین. دخترچم در کنسرواتوری ملی تاجیکستان دانشجو است. در کادر تاریخ و نظریه دانشجوی سال اول است تحصیل. بهترین. پسری کلانی هم با محمد در آزمون جمهوری تاجیکستان وطنی عزیزی من شرکت کرده ایستاده است. آرزو داریم، امید میکنیم که یکی جایهای نمایان رو اشغال کند، البته با هنر و استعداد خودش. من پیوسته در خانه هنگامی مشق نیست تلقین میکنیم که باید همون ثبت های استادان رو خوب گوش کند، همون آن نازکی هایی که مثلا هنگامی اجرای سرود به میان میآیند، یعنی که در صحنه باید همه این طلبات ها رو رعایت کند، خوب و گوارا سرود رو اجرا کند. همین خیلی از محیط خانوادگی ما هم بسیار محیطی اویله هم نیست، بسیار سند و دوست می‌دارد. دو فرزند داره دوستان؟ من 4 فرزند دارم. دیگر پسران هم نیست. ابراهیم جان، خوشافر جان بسیار سند رو دوست می‌دارن. پسری از همه خورده ما 3.5 ساله است و نمیدونم چه خیلی که همراهی برادرانش بسیار گوش کننده است. نمیدونم همین از باغچه آمد خانه در آمدم، دادا جان من شما رو در تلویزیون دیدم. ها چیکار کردم؟ شما میدونید چیکار کردید؟ ها در این گلشن به قدری زنده بودن دوست باید داشت. همین خیلی با همین یک گوارا اجرا میکند. من میگم در حقیقت این صنعتکار میشود، آینده سراینده میشود. بله، یک احساساتی بسیار عجیب دارد. خیلی البته کودک است، لیکن در دلش انمو شعله است، انمو علنگه است. با یک میمیکه های عجایب اجرا میکنند. باید در برنامه ما اشتراک کنند. ما مخصوص برای بچه‌ها برنامه علایق داریم. نصیب حتما.
همین خیلی زنده باشد. استاد من مثال با همه کلی میکنم، وقتی که کلان شدم میگن که بچه‌م تو باید کلین کنیم، میگن برای صنعتکار کلین کردن یک هم دشواری دارد هم آسانی دارد. مثال از یک جهت خیر صنعتکار کمتر دو دیله میشن، شما بعضا مشکل است. با شما چه کلین کردگی هستن؟ در چند سالگیتون اویله داشتید؟ من در 24 سالگی هم اویله دار شدم. بعد از ختم دانشگاه ها؟ بله بعد از ختم دانشگاه، بعد از ختم اکادمی مقام سال 2006 ما اویله دار شدم و البته با رازگی پدر و مادر، با چی گویم، خودتون انتخاب کردگی هستید یا وحی انتخاب کردن؟ این تقدیر است، من خودم انتخاب کردگی هستم. البته اونها پیشنهاد کردن، من گفتم البته پدر و مادر، کدام پدر و مادر میخواد که فرزندش در راهی بد باشد؟ مادامی که پدر و مادر پیشنهاد کردن، من گفتم در حقیقت یک بار از نظر میگذاریم، دیدیم بسیار، گفتیم معقول است، پسند است، اویله دار شدیم. شکرانه پروردگار من امروز همراه اویله‌مان 4 فرزند دوست رو یک داریم. فکر میکنم در آینده مکتب رو با بهای خوب و اعلی تمام میکنند، یکی از دانشگاه‌های با نفوذ کشور ما داخل شوند. آرزوی نیتی هر پدر و مادر همین است. فکر میکنم معامله‌شون بسیار همراهی عموما هم سبقهاشون هم صنفاشون بسیار خوب است، همراهی معلمشون عزت و احترام میکنند. پیوسته ما پدر و مادر در خانه تلقین میکنیم. در مثلا ما در پایتخت هستیم، پدر و مادرم گرچنده از ما دور هستند، در شهر کنی مدام هستند، همراه تلفن پیوسته با آنها تربیه و مثلا نصیحت ها و نصیحت های خوب داده میستند که پیوسته در همین آزمون های با نفوذ. ببینید آزمون فروغ صوفی دانایی کتاب است. این من مرحمت در گذشته در وقتی ما آزمون ها این خیلی مقداری پول های کلام نبود، مکافات های بلند نبود، امضای پیشوای می‌دادند. بله این خیلی نبود. امروز به همه این شکرانه باید کرد. مثلا این آزمون ها برای جوانان و نورسان ما بسیار یک امتیاز خوب است. تمام شرایط های مهیا است در کالج های موسیقی، در مکتب های عالی موسیقی، در خود کنسرواتوار ملی تاجیکستان. ببینید دانشجویان با مثلا صنفخانه های بهترین، خوابگاه های بهترین مثلا تامین هستند. این آزمون ها باید خود را سنجن. مثلا در آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیزی من، آزمون جمهوری فروغ صوفی دانایی کتاب است، این فروغ معرفت و باز دیگر آزمون های هستند که جوانان ما خود را سنجن، یک راهی درست رو برای خود انتخاب کنند که به کدام بیشتر میل دارند و در آینده در همان جاده بسیارتر زحمت کشند، یک نوآوری های کنند که همه در حیرت مانند. همه این می شود. من امروز امتیازهای بسیار بلند هست، از این بسیار استفاده خوب درست کرده توانستن در کار. و پیوسته ما نیست در کنسرواتوار شاگردان رو تلقین میکنیم، توصیه میدیم. شاگردان ما نیست کوشش و غیرت دارن در همین آزمون ها اشتراک کنند، جایهای نمایان را صاحب شوند. میبینند الکی در همین آزمون مثلا حریف های خود میبینند دانش خود را، سویه هنری خود را با دیگرها مثلا تقاضا میکنند که من در حقیقت حالا به اون درجه نرسیدم، باید بسیارتر زحمت کشم. این مسابقه است، خود را میسنجند، هنر خود را رشد میدهند. بسیار کاری خوب است. یعنی که برای صنعتکار الهام لازم باشد. مثال فضای اویلوی شما اومن همسری شما نیست، به شما یک فکر خشمون را نسبت صنعتتان گفته میتونن. بله. صنعت است. اکنون شش مقام میخیل است که اومن صنعت میخیل است که در خانه هم باید سرای خب چنید گفتنشون ممکن که تازه خوندید این در دوام هم میخیر. بله. البته باز چی گویم، من در خانه های اگر بلند آشانه زندگی کنید، اگر همسایه ها و خورشید سر کرد گفتنشون ممکن. ما تا تقریبا ساعت 9-10 شب از اون طرف میگوییم که مردم با خلال رساندن در کار نیست، برای که در خانه نیست، فورتپیانو هست و دخترچه‌ام پیوسته مشق میکند، از جانب استادا و معلم‌ها وظیفه داده میشود، بیشتر وقتش در کنسرواتوار مشق میکند و در خانه نیست. ما وقت‌های روزهای استراحت و بعضا تقریبا تا ساعت 9-10 کوشش میکنیم که با دیگر مردم با خلال نرسانیم. یعنی که یک کاری کنیم که نسیخ سوزد نه کباب. یعنی که هم خودمو آموزیم هم به دیگران خلال رساندن.
دوره‌های بچگی چه خیلی بود استاد؟ همین بلند در همین حوالی ها میخونده؟ اصلا برای سراینده پیاسته باید خوانند. من حالا ندارید مشق آواز هست. مشق آواز هست، مخصوص مشق‌هایی هست که آواز رو گرم میکنند. این رو شما نیز بسیار خوب می‌دونید. چه مشق کرده هستید دوست شما؟ عیناً خود شما. مشق من همین بسیار سرود خواندن. مثلا وقتی کودکی نورسی من مثلا اکتاوه ها رو نمیدونم، اون وقتا من این چیزها رو نمیدونستم. مثلا پرده نوته سول فعل این چیزا رو مثلا خوب نمیدونستم. من همین داد زده سرود میخوندم. لیکن یک چیز رو من در خاطرم هست که من مادر کلانی پدرم، یعنی که در خانه ما مثلا پدرم رو دوست می داشتن، زندگی میکردن، بعضا اومده در خانه ما می ایستادن، بسیار سرود میخوندن، با دایره سرود میخوندن و نام مادر کلانم رو همین نامشان رو میگرفتن، میدونستن که الکی با اون کس چی لازم. همین رفته همین تخمی مرغ رو آورده همین کفانده میدادن، بسیار تخم استعمال میکردن. همین تخم میدونم که استادان سند این چیز رو میدونم مشاهده کردن. این بسیار معمول و مشهور هم هست. برای سراینده تخم مرغ بسیار فایده کلان دارد. شما هم خوردگی هستید؟ تخم مرغ خانگی من از معیار زیاد استفاده کردم. کتکش گرفتم. بله، همون کتک میگویم با لهجه همون خودمون. از همون کتک وقتی که مرغ می داد چیراز میزد، همون تخم رو گرفته تازه میکردم، میکفاندیم، میخوردیم. حاضر چی استاد؟ من از چیزهای خودتون رو ایمی نگاه می‌کنید؟ بله حتما برایت پرهیزگار باید باشید. مثلا یخماس از عین وقتی مثلا هوای گرم تابستان در پیش است، آب‌های سرد، مثلا چیزهای دانگی، مثلا آفتاب پرست، مثلا پیسته، بادام، چهارمغز، همه این برای سراینده ضرر دارد. ضرر به کدام خاطر؟ وقتی هنگام سرود خوردن به شما خلل وارد میکند، این رو خودتان حس میکنید. اگر لازم باید وقتی داد زدن اوج‌های رو خوندن، شنونده هم این چیز رو حس میکند. برای همین از این چیزها پرهیز کردن در کار. همین خیلی حالات شده بود در یک بار استاد مثال صحنه کلام برآمده یک بار شده است که یک حالت نوگوار آن هنگام اوج‌ها بعضا میشود. مثلا یک بار سرود رو سر میکنید با اوج، مثلا ساختار آهنگ بعضی سرودها هست که سرخط میان خط دو نصره میشود، یک بار اوج میرود. با همین اوج‌ها گرفتن بعضا با همون آواز سکته پیدا میشود، یعنی که یک خراشی پیدا میشود. این من فکر میکنم شاید ما نادرست استفاده میبریم، شاید ما همون معیارهای همون طلبات سرودخوانی رو بعضا رعایت نمیکنیم، قالب شکنی میکنیم. بعضا مثلا مصلحت‌های مثلا مخصوص دکتران هستن، مخصوص طبیبان هستن که آواز رو چی باید چخیل گرم کنیم، چخیل احتیاط کنیم، هنگام پیش از صحنه برآمدن چیکار کنیم، بسیار گپ نزدن. این چیزا هستن، این چیزا باید رعایت کرد. هم خیلی گرفتگی بوده که اگام رو آواز در صحنه. بله آواز میشه و خیلی وقتا که مثلا یک بار زکام میشه، گریپ مثلا یا کسل میشه، نکی شما در صحنه پگاه برآمد دارید، امروز برآمد دارید. خیلی که من دینه در کتابخانه ملی بخشیده برای 6 مقام با یک برنامه کنسرتی بود. مدتی 2 روز است که مثلا شاید از همین در کوچه میگردیم گرم، خانه مثلا جای کار میداریم مثلا سرد است تا قدری، یا اینکه آب خنک میخوریم، شمال میخوریم، تاثیر میرسونه. کسل بیمار بودیم، لیکن در صحنه برآمد کردن در و شنونده این چیز رو معلوم کردن در کار، هم خیلی کردن در کار که باید شنونده از سرودی که شما اجرا میکنید، شما هنگامی که صحنه میبرید، وقتی شنونده اطالور پیرو میشود با یک روحیه بلند باید نگوید که مثلا این هنرمند سرود رو خونده نتوانست. کوشش کردن در کار که با همین تمام نزاکت و لطف و مهربانی هایش سند رو برای شنونده و مخلصان و تماشابینان پیشنهاد کرده توانید. سلامت باشید استاد. اینجا چند پیام ها رسیده است، میخونیم. السلام علیکم، مهربانی عزیز، مبارک باشد روز 6 مقام. خورشید ابراهیم زاده را شنیده بسیار خرسند شدیم. استاد گرامی قدر خوش آمدید میگوییم. بسیار سرودها را شنیده لذت برده ایستادیم. همیشه صحت سلامت باشد بلبلی صنعت گفتند. تشکری زیاد. سلامت باشد صنعت بانو. زلخمار از شهر بخارا نوشتند السلام علیکم. خورشید جان عزیز را با روز 6 مقام مبارک باد میگم. برایش تن و جان سالم بی دردی بی غمی را خواستگار هستم. راحت فرزندان را بینید.
саломат бошед. Албатта дар бораи ушоқҳо гап зада дегам то ушоқ хонед гуфтанд мо интизор гуфтанд саломат бошед. албатта дар давоми барнома боз як сурди дигарро мо тақдим месозем бо садои зинда. устод дар хизмат ҳастанд. имрӯз ҷашни устод аст, лекин устода кор фаҳмида истодаем. дӯстони азиз, шунавандагони гироми, фирдавс ҷон аз Федератсияи Русия меҳрубон дуруст гуфтед. ман ҳам хурдсол будам, лекин шашмақомро дӯст медоштам. то имрӯз ин чиз дар ниҳоди мо ҳаст. нафаре ки шашмақом гӯш мекунад дигар гуна бале ба камол мерасад. раънобону навиштанд: ассалому алайкум. хуршедҷон, садоятон хаста набошад, муборак бошад. ҳамаи дастовардҳое ки барои тоҷикистон овардед, мо шуморо муборакбод мегӯем. барои санъати тоҷик хизмати шумо калон аст ва мо фахр мекунем ки чунин хуршеди тобон дорем гуфтам. беҳтарин, саломат бошед. дӯстони азиз, бояд як таронаи дигарро пешкаши мухлисон ва ҳаводорон ва шунавандаҳои радиои Азия Плюс намуда бошем. марҳамат. بیا که زلفی کجو چشمی سور مسا اینجاست، نگاهی گرمو اداهای دل ربا اینجاست. جانم بیا که زلفی کجو، بیا که زلفی کجو چشم سور مساین جاسم ای داده نگاهی گرمو اداهای دل رباین جاستن ای جانم. شهادت طلبی داشتی کربلا اینجاست ای داده یارم من ای جانم. اگر بهشتی همدل فریب کس مخوری، قدم زیمای کده بیرون منی که جا اینجاست. کتاب خانه ای عالم فرق ورق جستم
زکات حسن اگر میدهی برای خدا بیا که زبون ساو همچو من گدا اینجاست خوش میگویم و از گفته خود دل شادم، بنده عشقم و از هر دو جهان آزادم. طایر گلشن قدسم چی دهم شرح فراق، که در این دامگه حادثه چون افتادم. این چگونه جا بود، این چگونه جایی بود که اینقدر ما رو حلاوت لذت دیگر بخشیدم. ما صدای و محبتی خورشید ابراهیم زاده استاد صنعت، خوش آمدید باری دیگر. از دیدارتان بسیار شاد هستیم دوستان. با عجب پیوست بمانید.